ایگو ما اصلا بینی وقتی بارون هم نزده الان 2 ماه پاییز گذشته و وقت قدیمی هم وقتی بارون میزه اینطوری باشه مامان الان من میخوام با مامان صحبت کنم پس باید چیکار کنیم؟ حرف نزنیم باشه؟ باید چه مامانی؟ اون قدیمی هست که بارون میزه خب چند تا دنیا بینی و هم مثل بونیان آدم بزرگ هستن مثل بچه هستن هرچی فرق نداره بعد یه خورده آبی سیر چند هفته هونه بعد من درستی کرد دیگه سنگی نانش سنگی که نانه مثلا بین این هفته که یه وقت مثلا 30 تا بعد چون مثل دیدن داده بعد چی بگیرن بزنم؟ 300 بگیردن خب بعد صبحش خدا بارون میده اعتقادیه چی نیه؟ اعتقاد من بسته بارون هم میزه؟ میزه ها زن چند وقت هست میده واقعی؟ واقعی برات قشنگه نه؟ جالبه. نمازی؟ واقعا دلم سی بارون تنگه بگه وقت بارون ندید بود 8 موه بارون هم میده آره باید بازش کنم بازش کن خب ما بازش کنم آره نمیدونم مامان تا یه جا آره بازش کن چون منم میخوام مسواک بزنم به دندونام بازش کن چه ایده جالبی الان تا به نازنین بگم من خورد اونم به جاد بهتر میکنم من تا به نازنین بگم من یا ما کچلو بی موقعی نیستیم چون واقعا دلم سی بارون تنگه بیاد انشالله که کار کنیم بارون میاد انشالله واقعا بارون نمیاد یه هفته اون نیست رو 4 روز بعدش بارون یه میاد همینی صبحش ها یه هفته نیست صبحش بارون میاد این نزنه چه؟ اون موقع که تو بردنم اعتقاد خیلی خوب یا خوشم اومد باشه الان تا یه زنگ نازنین میزنم اینا من اگه پایه بود انجامش بدیم بعد اون صبح نونش توی پختن؟ نه یه تش برد کردن خب انشالله بعد ننان زیر خود علم انگشتن خوشی پختن من خود چکتی نه که تیکه دیگه ناشن هفت چند نفر که هر چند و بعد هر که واسه اینکه شد دیگه اسمش ما او یکی می زامن شو میبینم میدش کن نه دیگه میلشنش مثلا کسش کنم امروز چه سوش خدا خوش باره خیلی جالب دوست داشت حالا زنگ نازنین زیام نازنین که بیو ما پس چه دنبال این کنیم اینجا خوش روزه تلفن کنیم اصلا اوشو هرچیه؟ نه او یه خود اوشن با این خوره ها اولا بونم خوره؟ سرخوردگی خوبه؟ جالب نانستم یه نه لبوبو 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 وای ماما قاش لبوبو لبوبو We're on how much, right? ها؟ Victor, باشه چشم چشم. لبوبو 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 کلا قرمه سبزی نه من زمان دوست دارم که داغش کنیم خب یه روز بمونه بعد داغش کنیم بخوریم خوشمزه ای داره
بسته نای هم خب بودو تا بریم بودو بریم الان نازنین بودو مانیه تو بریم؟ نه کارنوری؟ بودو عشقم برو تا من گوشتمو بیارم چه قصیه داری؟ وقتی اصلا تو مطبخ بیا بودو زندگی نه برو تو؟ سروش از تو بزرگتره بیا باباش هم از بابات بزرگتره بودو بابا من بزرگتر بابا سوریده بابا سوریده ماما یا علی جون من بیا فقط مامان ماشین عمو موسی رو خیلی کثیف نکنی باشه من نه عقب بشین عشقم شما همیشه باید وقتی میشینی تو ماشین پشت بشینی اینم بذار تکیه بزن بودو آفرین زنده دختر من خیلی حرف گوش کنه دیدی دیروز مامان جون برات کیک درست کرد تولد فوت کردی حالا پنجم که تولد دخترم شد یه تولد گنده میگیرم بچه ها رو همه رو جمع میکنم کیک برای دخترم میخرم خوبه؟ دوست داری ببریمتون شهر بازی تو شهر بازی براتون تولد بگیری؟ باش کشتی خودم ماما نمیخورم بیا بیا خیلی سلام کن خیلی سلام Kylie! بیا داره استراحت میکنه بیا Aku dah. کفشاتو در بیار عشقم برو سلام کن سلام مامان ها؟ نبیت چی کنی خوبی؟ سلام. مامان سلام کردی؟ یا لالا. آشیه زمینه اینو نه؟ ماما حواست جمع کن یه وقت نزنی زمین باشه؟
او دست بچش بگم خدا حالا همون خوبه بچیش کنم؟ نازنین نازنین یالا سلام نخست نسل کنم نازنین یالا ببیش کاره بما چشم در بیار خوب بدی؟ خوب بدی خبر چی کنم؟ قربونه سلامت خواستم دعا بارونه بخونم حال دوری بیکم ایو؟ بله تشت بر بکن تمام برم بسیده جمع کنم باشندم یعنی آرزوسه امی میره نام بده نام بده سلام لینا سلام کردی مامان؟ لینا حالا فعلا بیا نه ماما میفته اینا رو بپوش اینا رو بپوش بعد برو بیا لینا عزیزم بیا تو که نمیتونی بپرم بالا بیا امین بازی می‌کنی مامان؟ آره دعا بارونه بکنیم سریع برای شما بگو مریم جارو نمازه باشه یه ما تشوار کنی باشه تو هم بیا باشه مامان باشه بیا کامل رو باشه اینه هم میره خبر کنی امارشون داخل؟ نه میرو
وفیبه خود وفیبه Sí. مثلا چه دوتا بار نداری؟ دوتا بار سعی بیاریم دستو سنگی هم آماده داشته سرکو بیا این طبقه به سلام نزد فعلا خوشک گلال او خوش که داده او بازی نمیدم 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 بگو یک آب بخوام خب؟ اگه دستیشی نست بگو خیلی دار بارون بخوام داتون؟ بگو خدا برکت اونه بابا جلبه خب بیا بره اینه بیام و خبرم اونه بر برم زیگه دو سه بره خوش که داده او بازی نمیدم خوش که داده او بازی نمیدم بگیر بچه خوش که دلال او بازی نمیدانه خوب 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 بازی داد دست در نکنه برکت به بخونه او کمونش بیا برکت او بیاره برزی خوش که دلال او نمیدانه خوب نمیدانه یه سلام بفرسته به چندیری بیا بره ناسه شده سلامتی بر محمد آل محمد موشه آمریکایی دیره نیستن؟ نه خب بیا برم بعدی اونایی که خوشگه اونایی دیگه مشکل اونایی که خوشگه دیگه مشکل بگو نه داخل بیا
عشق دلال او یواش یواش عشق دلال او نمیدانم عشق دلال او مثلا این قنده توی میسونه آرد مسونه آرد بسه من مدقلی وار آردی شد نمیدانم عشق دلال ما توی بقى عشق دلال او نمیدانم عشق دلال او مشكلة فريجي جاي مشكلة برم بیرون لینا بلدی بخونی تا؟ بلدی بخونی ماما؟ بخونش؟ خوشگله مشكلة دلالة أبو نمیدانم خوبه بگو خشك دلالة أبو سيني ملان خبو خشك دلالة أبو ملان عشق دلال او بازی نمیدانم بازی دست در نکنه. کاسه او هم بیا خشك دلالة أبو سيني ملان خوبه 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 عشق دلال او دست در صلوات اللهم اللهم صل على محمد وآل آل محمد صلوات الله خدا ببرد عشق دلال آواز دینه میدانم برای یه سنگ تمیزی بجوریم بیاری تا بشورم خمیره درست کرده میتونیم داخلش بره یا خیلی یا قبوله ها برو ماما برو یه سنگ تمیز پیدا کن بیا برو کوچولو بود زیاد درشت نبود برو درست نمک میدمش نمک میخوام مجبور خواهی تمام نبیر روزی که همینه جایی فاطمه خوبه؟ چه؟ آتلاسه خوب بیارش؟ نه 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 یه نه برای یه گرتا قشنگ تر جو خوب بیا؟ آره همین خوبه بده ها همین خوبه برو بشون قشنگ بیار باش جوه این کو تمام چیه؟ نه فعلا نمیخواد بده به خاله نازنین بده بده زرچوبه رفتیم یکم نسوری بش بشین عشقم جونم کش بشینه حالا خواست کنی؟ نه یوسه چیز دینو بی که درست شی مثلا این لاش این نکنی چشمی جیری جون ما بذار یکم وینش گردش کنم دیگه چیزی نه ببینم این سنگ اینم داخلش بر دیدین من قسمتی کیه دلو کیشکی قسمت هرچه او باید چهش کلیسا؟ قسمت هر کی بود باید دست پاشه باندیم بعد آب ریزیم به سرش فلکیش کنیم بعد یکی زامین شیابوی بزرگتری زامین شیابوی گفت ما از جانب خمتی خدا زامین یابو که تا چند روز خدا
سرده با بارون بیا بارون میزنه ها اگر بارون نامه اونه با بوین او آبش موقع جالبه نه دستات کسی بکنه واسه چه میکن؟ بسم الله لا مثلا لا خب یا خول و دوشه مردم خیلی خالی خیلی سخت دورش ببین دست داره در داره آشا ماما نه دستگاه کنی ما میخوام اینا رو بریزیم یا خدا تو یه بارونی بزن یا فرجی یا فرجا اسم بزرگت همه جا مان از این غم درجا همه با هم بگیم بچن بیایم بریم خونه خدا بلکه خدا رحمش بیا بگیم 1 2 3 بیایم بریم خونه خدا بچه خدا رمش بیایم بریم خونه خدا بلکه خدا رحمش بیا بیایم بریم خونه خدا بچه خدا رمش بیا انشالله با هم یه بارون بزنه خدا جانم برو ماما اونم چی بحر خیلی پخت بنظره ببین دست چونش ولی خدا که یه بارونی بزن یا فرجی یا فرجا اسم بزرگت همه جا مان از این غم درجا بیاین بریم خونه خدا بلکه خدا رحمش بیا همه با هم بگیم بچن بیاین بریم خونه خدا بلکه خدا رحمش بیا ماما داغه دستت خیسته دست پاک کن ماما حالا نمیخوام حوله نه بیا دیگه سشکی که بحرش حالا خب حالا نه بیا بده بده ها قابل بگیرش الان بابا بگو بیا بریم خونه خدا بلکه خدا رحمش بگو خب حالا دیگه بده به من بسم الله ماما خواهیم بخوریم بخوریم ماما نیست سوبی برف خب ایوای بابا بچن آب یا خبرنش بریم با درست تا با هم میگم بابا تا خدا رحمش داری؟ ها بر اوبیات اوبرزمش حالا اجازه بو گذشتش کنی بو اخشینیش زامن شو بید اگه تا زامن شی صبح بود. پسی بارونامه بوی میدم خب شاید آره نظامشی بو اگه تاستو بارون است باش اگه صبح پسی بارونامه ما اویا زامن تو بی نازنی اگه ده تاستو بارون نزد بعد بونش مو
انشالله انشالله شهر من بزنه یا